الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. به نام خدای بخشنده و مهربان. جزء 16 دنباله قصه حضرت موسی علیه السلام با حضرت خضر. بعد از این که اینا رسیدن به یک قریه دیگری، اتیا علی اهل قریه استطعما اهلها، گرسنه بودن و درخواست غذا کردن و اونها انکار کرد، اکرامشون نکرد و اینها با وجود اینکه موسی علیه السلام ناراحت هم شد، جلو رفتن دیدن یک دیوار شکسته است. اون دیوار شکسته رو بلند کرد و خضر علیه السلام اون را درست کرد و موسی علیه السلام دوباره تعجب کرد که ای خضر چرا این کار رو کردی؟ قال لو شئت لاتخذت علیه اجرا، پولی از اینا میگرفتی، چیزی میگرفتی، با اون غذا میخوردیم. گفت ای موسی من برات گفتم تو نمیتونی با من صبر بکنی، هذا فراق بینی و بینک، این دیگه وقت فراق من و تو است، دیگه نمیتونم با تو تحمل بکنم، تو صبر نمیتونی. سأنبئک بتأویل ما لم تستطع علیه صبر، بر اون چیزایی که تو نتونستی صبر بکنی برات خبر میدم که چرا این کارا رو کردم. اول ما در کشتی سوار بودیم، داشتیم میرفتیم، فکانت لمساکین یعملون فی البحر، اونا از مسکینا بودن و این کار رو من کردم به خاطر اینکه اون طرف یک پادشاه ظالم بوده و اون کشتی های سالم و خوب را برای خود میگرفت و این مسکینا اینجا میموندن. من این رو خراب کردم، عیب دارش کردم تا این رو نگیرن و اونی که غلام بودن من اون را قتل کردم. فکان ابواه مؤمنین، پدر و مادر اون خیلی انسانای خوبی بودن و این من میدونستم که این بچه وقت بزرگ میشه این قاتل میشه، این یک انسان طاغی و باغی میشه. این را از بین بردم و این حکم خداوندی بوده که خداوند متعال براش فرزند صالح و نیکی بدهد. جلو رفته کاری که کردم که دیوار شکسته بود اون را بلند کردم و اما الجدار فکان لغلامین یتیمین، این دو تا یتیم بودن، پدران اینها صالح بودن، به خاطر حفاظت این تا به سن رشد برسن و بعد خداوند متعال این را برایشون نصیب بکند. این کار را من کردم. بعد از اون چون امر تکوینی بوده و این از طرف الله مأمور بوده، مثل ملک الموت میاد جان کسی رو میگیرد، مأمور من الله است، کسی نمیتواند بر سر اون اعتراض بکند. امور تشریعی که نزد موسی علیه السلام بوده، خب اون وقت شریعت را نگاه میکرد، این کار خوب نبوده، به خاطر اینم اعتراض میکرد و اینم یک درسی بود برای انبیا که خداوند متعال علم همه چیز را دارد و عالمتر از همه کس است. و بعد از اینم خداوند متعال در رکوع دوم این جزء و یسألونک عن ذی القرنین، از ذی القرنین این یکی از سوالات اون سگانه بوده که این مشرکین به ذریعه یهود از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میکردن درباره ذی القرنین و اصحاب کهف و روح سوال کرده بود. درباره ذی القرنین سوال کردن که این کی بوده و چی کسی بوده. بادشاهی بوده، خداوند متعال براش بادشاهی داده بود. 3 سفر را ذی القرنین کرده. یک سفر را از جای خودش به طرف مغرب کرد، به جایی که به یک تالابی رسید و اونجا آفتاب غروب میکرد، به اونجا خود را رساند که اون طرف همه بحر بود و چیزی دیگر ظاهر نمیشد. و سفر دیگر را به طرف مشرق کرد، به طلوع آفتاب، در جایی که آفتاب بلند میشد تا اونجا حرکت کرد. و سفر سوم را به طرف شمال کرد، در اونجا یک قومی بودن و اون قوم آمدن برایشون شکایت کردن که اینجا یاجوج و ماجوج هستن و اینا ما رو خراب میکنن و میان میکشن میخورن، همه سرمایه و زندگی ما را به هم میزنن، شما ما رو کمک بکنید و ما اموال خودمون را برایتون میدیم، مال میدیم، شما کمک کنید اینجا یک سدی درست بکنید در بین این 2 تا کوه. و ذوالقرنین برایش گفت که شما اشکال نداره، من به پول نیاز ندارم، ولی برای انسانهای قوی و جرأتمند نیاز دارم که اونا بتونن من را کمک بکنن. آهن رو جمع کرد و اونا رو ذوب میکرد و از اونا تخته ها درست میکرد و تخته های فولادین دیوارا رو بلند کرد و اون صد را درست کرد تا اینا که در حفاظت و در امن و امان شدن. و بعد از اون ذوالقرنین یعنی 2 تا شاخ، بعضی ها میگویند که این به مشرق و مغرب حکومت داشت و بادشاهی داشت و یا ذوالقرنین 2 تا شاخ، مثلا مشرق و یا مغرب، اینا حاکمیت بر سر این 2 طرف این داشت و اختیار را خداوند متعال برایش داده بود. بعد از اون خداوند متعال ذکر پیغمبر خود صلی الله علیه و سلم که ذکر او را کرد که خداوند متعال برای اون قدرت و طاقت و توانایی که داده بود برای انبیاء سابق، اونا رو مثلا علمی که داده بود، فهمی که و شعوری که برای اونها داده بود، اون علم مثل عام بشر نبودن، اون خیلی علم بالا بوده
و اونهایی هم که نمیفهمیدن و فکر میکردن که ما چیزی کردیم و چیزی داریم و یا قدرت و زور داریم یا علم داریم، الله میفرماید هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا، شما رو خبر کنم بر اونهایی که در تباهی و در خساره افتادن، فکر میکنن که ما چیزی کردیم. الذين ضل سعیهم فی الحیات الدنیا و هم یحسبون انهم یحسنون صنعا. به خاطر اعمال شرایطی رو خداوند متعال گذاشته که برای اعمال درست باید انسان کفر نکند، شرک نکند، بدعات نکند، اشتباهات رو نکند تا قبولیت اعمال برای این نصیب بشه. اون عقیده درستی است برای قبولیت اعمال و نیت درستی است و عملش مطابق سنت باشد. و بعد خداوند متعال ثابت میکند که قل انما انا بشر مثلکم، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میفرماید که من یک بشری مثل شما هستم و بر سر من وحی می آید و این خیلی فرق است بین من و شما در قضیه وحی که خداوند متعال بر سر من میفرستد. و هر کسی که با خدا تعلق دارد و ایمان بر خدا دارد فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادت ربه احدا. اینی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بشر است، این خیلی فوقیت بزرگی است، عبدیت خیلی مقام بلندی است که خداوند متعال برای رسول الله صلی الله علیه و سلم نصیب فرموده. بعد از اون خداوند متعال در سوره مریم قصه مریم علیه السلام را تفصیلا اینجا ذکر میکنه به خاطر سالم موندن عقیده بر سر عیسی علیه السلام که اون مثلا ثالث و ثلاثه نیست، روح القدس نیست، ابن الله نیست و الله نیست و اون یک بنده الله هست و فرستاده الله هست. ذکر دعای زکریا علیه السلام رو اینجا خداوند متعال ذکر می کند. اذ ناداه ربه نداء خفیا، که اون دعا کرد برای خداوند متعال که هب لی من لدنک ولیا، یک پسری برای من نصیب بکن که یرثنی و یرث من آل یعقوب. از انبیا فقط وراثت علم میماند که از آل یعقوب اون علمی که مانده است اون را در وراثت بگیرد، چون مال انبیا کلا صدقه هستند و همان علم نبوت بوده. و الله قبول کرد زکریا علیه السلام رو، خدا یحیی علیه السلام برایش نصیب کرد. یا زکریا انا نبشرک بغلام اسمه یحیی، اسمش را خدا گذاشت که این زنده میماند و انسان زنده ای است. خداوند متعال من برایش میفرماید که من برایش دانایی دادم، پاکی برایش دادم و انسان متقی خواهد بود و بزرگوار خواهد بود و برم بوالدیه، و انسانی که نیکوکار بر والدینش است و خدمتگزار والدینش. بعد از اون خداوند متعال قصه مریم را ذکر می کند که مریم 13 ساله و یا 15 ساله بود که خداوند متعال میخواست برای اون فرزندی بدهد، عیسی علیه السلام را، و جبرائیل علیه السلام را فرستاد. او ترسید، گفت که شما کی هستین؟ گفت من فرستاده الله هستم. و بعد از اون جبرائیل علیه السلام در گریبانش پف کرد و بعد از اون پف کردن خداوند متعال او را حمل داد و بعد از اون حمل حکم خدا آمد که شما حرکت کنید به طرف فلان منطقه. اونجا رفتن اینا وزیر یک درختی هم از خرما بود. بعد از این که فاجاء المخاض الى جذع النخله، از اینجا خداوند متعال که در حالت خجالت هم بود و در حالت خیلی استرس و ناراحتی و خوف بوده که چیکار میشه، چی وضعیت من میشه، و خداوند متعال این فرزند رو برایش نصیب کرد. و حضرت الیک بجذع النخله، بعد از اون خداوند متعال برایش خرمای تر و تازه و همچنان چشمه رو برایش جاری کرد. فکلی و اشربی و قری عینا، خداوند متعال این تمام نعمتها رو برایش نصیب کرد. 40 روز را اونجا گذران. بعد از این که اون حالت نفاس تمام شد و برگشت به طرف قریه آمد و قوم سر شک کردن. بعد از این خداوند متعال به خاطر صفایی و پاکی و براءت عیسی علیه السلام و بیبی مریم، خود عیسی علیه السلام گویا شد و فرمود که قال انی عبد الله آتانی الکتاب و جعلنی نبیا و جعلنی مبارکا، خدا من رو نبی فرستاده و برای من کتاب داده و من را مبارک گذاشته. اینما کنت و اوصانی بالصلاة والزکات ما دمت حیا و برا بوالدتی ولم یجعلنی جبارا شقیا، من را امر کرده است خوبی کردن و احسان کردن با مادر خودم. و این همه قصه رو خداوند متعال به خاطر پاکی و براءت بیبی مریم و اثبات عیسی علیه السلام که اون فرزند مریم هست و اون عبدالله هست و کلمت الله هست و روح الله هست، خداوند متعال او را بر زمین فرستاده. بعد از این خداوند متعال قصه ابراهیم علیه السلام را خداوند متعال اینجا ذکر می کند که خیلی رحیمانه و شفیقانه و دردمندانه با پدر خودش
صحبت میکرد که ای پدر من، یا ابتی لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا، یا ابتی لا تعبد الشیطان، تا اینکه ناامید شد و پدر برایش گفت لارجمنک واهجرنی ملیا، من تو را میزنم، یا از اینجا برو بیرون شو، یا خارج شو، یا سنگبارانتون میکنم. قال سلام علیک، سلام است، دیگه ناامید شد و چیزی هم نگفت که تو من را قبول نداری. خوب است. بعد از اون خداوند متعال ذکر ادریس علیه السلام را اینجا می کند که اون اولین انسانی بود، انه کان صدیقا نبیا، انسانی بود که اول با قلم نوشت. ادریس علیه السلام بود اول انسانی که لباس دوخته را پوشید و دوخت را آموخت و دوخت را یاد داد، اون ادریس علیه السلام بود. اولین انسانی که اسلحه را ساخت در مقابل جنگ و نبرد با دشمنان، اون ادریس علیه السلام بود. بعد از اون خداوند متعال ذکر قصه موسی علیه السلام را در ابتدای سوره طه. سوره طه از حروف مقطعات، جمع مقطعتون یعنی قطع کردن است. قطع طه حروف مقطعات است. والله اعلم بمراده. ما انزلنا عليك القرآن لتشقى. رسول الله صلی الله علیه و تهجد زیاد میخواند، تمام شب در تهجد بوده و خداوند متعال برایش تسلی داد که برای مشقت انداختن من بر سر تو این قرآن را نازل نکردم. بعد از این خداوند متعال الرحمن علی العرش استوا را ذکر می کند. این آیه است که در غلط فهمی خیلی از مسلمانان در این قضیه افتاده هستند و برای فهم مسلک اهل سنت و الجماعت و به خاطر فهم این آیه القواعد فی العقاید از استاد عزیز من متکلم اسلام حضرت مولانا محمد الیاس گومن این کتاب رو حتما بخوانید و ببینید و دروس القرآن در 5 جلد است. این را حتما شما ببینید و بخوانید. در مورد این آیه انشاءالله تسلی شما میشه و کاملا کافی معلومات اونجا موجود است که مطلوب و مقصد این آیه چی است. قصه مفصل موسی علیه السلام با فرعون ذکر شده که استراتژی و محبت وی با مردم و تربیتش در خانه دشمن خداوند متعال چطوری کرد و به چی اندازه خداوند متعال این را حفاظت کرد در مقابل اینها. فلما بلغ اشده واستوى آتیناه حکما و علما. و بعد از اینکه خداوند متعال این را به رشد رساند و اونجا رفت به بازار، رفت که دید 2 نفر از بنی اسرائیل و یک قبطی دارد جنگ می کند. فوجد فیها رجلین یقتتلان هذا من شیعتی و هذا من عدوه. اون یکی صدا کرد به موسی که تو از من حفاظت بکن، این یکی من را میزند. اون آمد و قبطی را یک سلی زد که این کار رو نکن و سلی طوری بود که قضای خدا آمد و اون اونجا مرد. و بعد از این موسی علیه السلام خیلی ناراحت شد و در استرس شد و جاء رجل من اقصى المدینه. دوباره روز دوم دوباره موسی علیه السلام آمد که این حالت و وضعیت رو دید که همون شخص دوباره دارد با یکی جنگ میکنه. اومد این دفعه خلاصشون کند که این دعوا نکنید، جنگ نکنید. اون هیجان شد، دید که موسی دوباره میاد. گفت ها تو میخوایی که مثل که دیروز یکی را قتل کردی دوباره میخوایی من رو علی قتل بکنی، من رو بکشی. قضیه رو افشا کرد. بعد از افشا کردن قضیه فخرج منها خائفا. موسی علیه السلام خوفزده شد در این حالت که اینجا حالا من گرفته میشم و از این یارب به طرف مدین رفت و اونجا هم خداوند متعال این قصه رو دوباره در جزء 20 ذکر کرده، کاملا و مفصل اونجا ذکر کرده تا اینکه خداوند متعال اونجا برایش پیش شعیب علیه السلام و پیش دخترای شعیب علیه السلام برای اونها آب بیرون کرد و پیش شعیب علیه السلام ماند و اونجا گوسفندچرانی بوده و بعد از گوسفندچرانی پس برگشت به طرف مصر و بعد از در راه خداوند متعال بر سر این وحی نازل کرد و اونجا بود که این گفت برای خانم خودش وهل اتاك حديث موسى اذ راى نارا فقال لاهلهم كثوا اني انست نارا. این در همین سوره طه اینجا ذکر شده که بعد رفت به خاطر گرفتن آتش اونجا دید که درختی است مثل آتش روشن و آتش ازش بیرون میشه و خیلی زیبا. اونجا خداوند متعال بر سرش صدا کرد که انني انا الله لا اله الا انا فاعبدني فاخلع عليك انك بالوادي المقدس طوى. و بعد از این خداوند متعال بر سرش وحی فرستاد و پیغمبر شد و بعد از این خداوند متعال این را به طرف مصر فرستاد و در مقابل فرعون و استاد و در مقابل اون تا اینکه خداوند متعال در مقابل فرعون این را سربلند کرد و سرفرازش کرد و کامیابش کرد. و بعد از این خداوند متعال که این قضیه تمام شد و اینها رفتن و برگشتن و فرعون غرق شد و قوم موسی علیه السلام با اینا رفتن به طرف دیگر. اون قوم بنی اسرائیل اونجا چیکار کرده بودن که زنان بنی اسرائیل طلاهایی که از فرعون آورده بودن یا به خاطر عروسی های خودشون گرفته بودن، موسی علیه السلام رفت به کوه طور برای ملاقات خداوند متعال.
این سامری اینجا کل این طلاها رو جمع کرد و اینا رو آب کرد و بعد از این یک عجلی و گوساله درست کرد و اون را میگویند که مثلا جبرائیل علیه السلام بر اسبی سوار بود و هر جایی که قدم میگذاشت زیرش مثلا گیاه بلند میشد، از اونجا خاک گرفته بود یا اون گیاه رو گرفته بود، بر سر اون عجل زد و اون گوساله به حرکت در آمد و بعد از این قوم را گفت که تا وقتی که موسی علیه السلام میاد این خدای ماست، این رو عبادت بکنیم، به عبادت اون پرداختن و این اشتباهات و غلطی هایی که اینا میکردن و بعد از این خداوند متعال اینها رو خراب کرد و گفت که همون سامری که برای شما دعایبدش کرد و برادر خود را ریش از سر گرفت، یا ابن ام لا تاخذ بلحیتی ولا برأسی، من را سر و از ریش نگیر. این قوم در قوم که این فتنه رو درست کرده بود این سامری بود و بعد موسی علیه السلام از سامری پرسید که تو چرا این کار رو کردی و برایش گفت فذهب فإن لك في الحیات ان تقول لا مساس. هر کسی که برای تو نزدیک می شود اون تب و خارشی که خداوند متعال بر سر تو مسلط کرده همون را او را هم خواهد گرفت و او را هم ذلیل خواهد کرد. و این بود از معجزه های موسی علیه السلام که خداوند متعال اون قوم را پس برگردان و این رو ذلیل کرد و خارش کرد و هر کس که متبعش بود اون هم ذلیل شد و خار شد. خداوند متعال به ما فهم و درک عنایت بکند تا ما زندگی انبیا رو فهمیده اونهایی که معروفات هستند در زندگی خود بیاریم و اونهایی که منکرات هستند از اون اجتناب بکنیم و به خدا پناه بیاریم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.